اصولا من آدمیم که واسه یه کاری رو انجام بدم همش فکر نمی کنم، تا یه جای فکر میکنم و بعد از اون نقطه یه شروع میکنم به عمل کردن و فکر میکنم خود این رفتن این راه به من خواهد گفت که چطور باید برم یا چطور کار رو ادامه بدم. مثلا متوجه شدم که تصویری که مردم از دهاوند دارن یه تصویر کارت پستالیه که معمولا از این کوه یا این قله در نور روز گرفته شده. یه دامن یه قله مخروطی شکلیه، پایینش هم مثلا یه تعدادی گل و گیاه اونا تو پلان اول عکس میذارن. بعد من فکر کردم که این دماوند در شرایط دیگه هم میتونن ببینن و این یه چیز دیگه ایه. مثلا در این نور بخصوص موقعی که هنوز نه هوا اونقدر تاریکه که نشه این کوری دید، نه اونقدر روشنه که بشه به وضوح دیدش، اینم یه تصویر دیگه ایه. فکر میکردم که خب به این شکل ما دماوندهای زیادی رو میتونیم ببینیم. یعنی فکر میکردم به این ترتیب، یعنی از این طریق من میتونم تجربه بصری در واقع مخاطبان یا بینندگان عکسام رو یه مقدار گسترش بدم، یه مقدار عمیق‌تر کنم. این دماوند رو در این به اصطلاح غروب دیر وقت، در حالی که چراغای کوچیک، چراغای کم نور خونایی که در دامنشه مثلا سوسو میزنه، این ببینید، نگاه کنید، این ببینید چقدر این فرق میکنه با اون دماوندی که معمولا شما وقتی وسط روز از جاده هراز عبور میکنید میبینید. این هم یه چیز دیگه ایه. که در دامن این کوه یه زندگی جریان داره، یه مراسمی برگزار میشه. مثلا میگم یه مراسم به اسم برفچال اونجا برگزار میشه، یه چیز آیینیه، خیلی چیزم هست، خیلی هم بسیار قدمت داره. خانم من رو این کار کرده، رو این مراسم برفچال. اما یه کارکرد خیلی عملی هم تو زندگی مردمی که تو دامنه‌های دماوند زندگی میکنن به اصطلاح داشته، و اون اینه که آخرین برف‌هایی رو که در همین ماه آخر به اصطلاح بهار یا ماه وسط بهار تو دامنه کوه هست، اینا رو به همه با هم، یعنی با همیاری و اینا میارن در یک گودال بزرگی که توی ارتفاعات پایین‌تر هست ذخیره میکنن و به این ترتیب آب لازم واسه به اصطلاح داماشونه در اوج گرما میتونن داشته باشن. به هر صورت این کارا معمولا اینجوری شکل گرفته، یعنی با یه مطالعه به اصطلاح مقدماتی و بعد عمل کردن. همینطور که کار میکنید لایه‌های مختلفی رو و جنبه‌های دیگه‌ای از اون چیزی که دارید عکاسی میکنید کشف میکنید. حدوداً فکرم 107-10 بار من در مجموع رفتم دماوند. البته من متاسفانه قله نتونستم برم و ممکنه واسه بعضیا یه کمی جای تعجب باشه که قله دماوند نرفته چطوری کتابی راجع به دماوند درآورده. اما جواب من واسه اون آدما اینه که وقتی شما رفتید قله دماوند، یه دماوند نمیتونید عکاسی کنید، بنابراین این چیز نداره. البته توی کتاب دماوند یه چند تای عکس هم از خود قله هست که اینا رو برادرم که همراهم بود از اون خواستم که بگیره. مثلا از همون
چیزای گوگردی که اون نوک هست و اینا مثلا، که تو کتاب البته اشاره کردم که این عکس‌ها از برادرمه. واسه من تا 5000 متری بیشتر نتونستم بالا برم چون تعادلم از دست میدادم. فکرم اسلایدایی کردم شاید مثلا بالغ بر مثلا 4000 فریم میشه اقلا، که از این 4000 فریم حدود 100 تاشه، با 100 تاش ما یک کتاب در آوردیم. البته به نظر من عکاسی نه از دماوند، از هیچ سوژه یا موضوع دیگه‌ای هیچ وقت تموم نمیشه و هیچ وقت پایانی نداره. منم اینو میدونستم، یعنی واقعا وقتی که دماوند عکاسی میگم همش فکر میکردم هر بار با یه چهره دیگه‌ای از این کوه یا قله من روبرو میشم و از اونجایی که همه چیز مدام تغییر میکنه شما میتونید به خودتون خیلی ساده بگید که خب عکاسی از این کوه کی تموم میشه؟ هیچ وقت. اما من فکر میکردم چون همیشه این تو ذهنم بوده که کار من مشخص کردن سرفصلاست یا نشون دادن یه الگوی، یه سرمشق، یه چیزی و بقیه باید انجام، بقیه ادامه میدن. فکر نکردم که همیشه من حرف آخر میزنم. ما یه چیزی رو که به عقلم رسیده، چیزی رو که فهمیدم اون رو عملیش میکنم، بعد حالا بقیه بیان ادامه بدن. مثلا همین واسه چاپ بعدی کتاب دماوند، چاپ سوم یا چهارمش اگه اشتباه نکنم، مثلا این عکسایی هست که تو اون چاپ اول و دوم ما نداشتیم. مثلا شاید 20 سال بعد از اینکه کتاب دماوند در اومده بود، من یه روز که رفته بودم شمال، بالاخره نزدیکای بابلسر من تونستم دماوند رو ببینم که خیلی واضح دیده میشه و من تو کتاب یه عکسی دارم که از یه به اصطلاح رودخونه‌ای که همون جایی که در واقع رودخونه به دریا میریزه، یعنی در واقع از مصب اون رودخونه، که یه قایق هم اونجا هست. بنابراین در حالی که ما در پیش زمینه عکس یه قایق داریم، در پس زمینه قله دماوند دیده میشه. یه روز صبح زود داشتم میرفتم اون کوههایی که به جنوب دماوند بودن و یه جوری می‌خواستم یه جایی برسونم که مشرف باشم به اصطلاح به کوه، به قله. اونجا داشتم میرفتم، یه چوپونی ازم پرسید که چه کار میکنی اینجا این موقع روز یا شب؟ بهش گفتم چه عکاس، هم واسش توضیح دادم. گفت که بیا بریم، وقتی فهمید که اومدم ازت دماوند عکاسی کنم، گفت بریم صبحانه بخوریم. گفتم که نه، دیرم میشه، باید برم بالا چون آفتاب داره طلوع میکنه. رفتم، همجورشون رفتم و وقتی برگشتم دیدم که چند تا سیب گذاشته رو کاپوت ماشینم و واقعا از این همه همدلی و اینا خیلی چیز شدم، خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. اینه که فکر کردم که یه جوری این دیگه جایی باید ازش صحبت کنم یا منعکسش کنم که بالاخره این جایی که ما زندگی میکنیم چه جور جایی، آدمایی که ما باشون هشت و نشت داریم کیا هستن. واسم یه چیز عاطفی داشت، واقعا خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بودم. اشاره کردم که دلش نخواسته بود که مره بدون صبحانه گذاشته باشه. ندیدمش دیگه، فقط سیگار گذاشته بود و رفته بود.